به نام خالق هستی، قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل اول. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، میخواستم به خاطر گوش کردن ویدیوهای قبلی از شما تشکر کنم و از شما همراهان عزیز کانال متاترون میخواهم در صورتی که کتاب مورد نظری میخواهید خوانده شود، در قسمت نظرات هم نظرات ارزشمندتان را، همین که اسم کتابی را که میخواهید خوانده شود به همراه نویسنده آن برای ما کامنت کنید. در صورت امکان حتما خوانده می شود. امیدوارم تا اینجا توانسته باشم نقشی در اصلاح سبک مالی شما عزیزان ایفا کرده باشم. با تشکر کانال متاترون لطفاً لایک فراموش نشود. گنجینه درون شما. اگر چشمان ذهنی خود را باز کنید و گنجینه بیکرانگی درون خود را ببینید، ثروت‌های بیکران در اطراف شما هستند. درون شما یک معدن طلا وجود دارد که می توانید هر آنچه را که برای زندگی با شکوه، شادی و پربار نیاز دارید از آن استخراج کنید. بسیاری از آنها کاملاً خوابیده اند، زیرا از این معدن طلای هوش بی نهایت و عشق بی حد و مرز درون خود اطلاعی ندارند. هرچه می خواهید می توانید بیرون بکشید. یک قطعه فولاد مغناطیسی شده حدود 12 برابر وزن خود بلند می کند و اگر همین قطعه فولاد را مغناطیس زدایی کنید حتی یک پر نیز بلند نمی کند. به طور مشابه دو نوع آدم وجود دارد. نوع اول آدم مغناطیسی است که سرشار از اطمینان ایمان است. او می‌داند که برای پیروزی و موفقیت به دنیا آمده است و پس از آن نوع دوم آدم غیر مغناطیسی است. او پر از ترس و تردید است. فرصت‌ها پیش می آیند و او می گوید من ممکن است شکست بخورم، ممکن است پولم را گم کنم، مردم به من می خندند. این نوع افراد در زندگی خیلی به جایی نخواهند رسید، زیرا اگر از رفتن به جلو بترسید به سادگی در همان جایی که هستید می مانید. به یک انسان مغناطیسی تبدیل شوید و راز اصلی اعصار را کشف کنید. راز اصلی اعصار. به نظر شما راز اصلی اعصار چیست؟ راز انرژی اتمی، انرژی هسته‌ای، بمب نوترونی، سفر بین سیاره‌ای؟ نه، هیچ کدام از اینها نیست. پس این راز اصلی چیست؟ از کجا میتوان آن را پیدا کرد و چگونه میتوان با آن ارتباط برقرار کرد و آن را عملیاتی کرد؟ پاسخ فوق‌العاده ساده است. این راز قدرت شگفت‌انگیز و معجزه آسایی است که در ذهن ناخودآگاه خود شما یافت می شود. آخرین مکانی که اکثر مردم به دنبال آن هستند. قدرت شگفت‌انگیز ذهن ناخودآگاه شما می توانید با یادگیری، برقراری ارتباط و آزاد کردن قدرت پنهان ذهن ناخودآگاه خود، قدرت ثروت، سلامتی، شادی بیشتر و لذت بیشتری را به زندگی خود وارد کنید. شما نیازی به کسب این قدرت ندارید. شما از قبل آن را در اختیار دارید، اما شما می‌خواهید یاد بگیرید که چگونه از آن استفاده کنید. شما می‌خواهید آن را درک کنید تا بتوانید آن را در تمام بخش‌های زندگی خود اعمال کنید. همانطور که از تکنیک‌ها و فرایندهای ساده مندرج در این کتاب پیروی می‌کنید، می‌توانید دانش و درک لازم را کسب کنید. شما می‌توانید از یک نور جدید الهام بگیرید و می‌توانید نیروی جدید ایجاد کنید که شما را قادر می‌سازد تا به امیدهای خود پی ببرید و تمام رویاهای خود را به واقعیت تبدیل کنید. اکنون تصمیم بگیرید که زندگی خود را گسترده‌تر، بزرگتر، ثروتمندتر و نجیبتر از گذشته کنید. در اعماق ناخودآگاه شما خرد بی‌نهایت،
قدرت بی‌نهایت و تأمین بی‌نهایت همه آنچه لازم است وجود دارد که در انتظار توسعه و تجلی است. اکنون شروع به شناختن این توانایی‌های عمیق‌تر ذهن خود کنید که در جهان بیرون شکل می‌گیرند. هوش بی نهایت در ذهن ناخودآگاه شما می تواند هر آنچه را که باید در هر لحظه از زمان و در هر نقطه از مکان بدانید، به شرطی که ذهن باز و پذیرایی داشته باشید برای شما آشکار کند. شما می توانید افکار و ایده های جدیدی را دریافت کنید که شما را قادر می سازد اختراعات جدیدی ایجاد کنید، اکتشافات جدیدی انجام دهید یا کتاب و نمایشنامه بنویسید. علاوه بر این، هوش بی نهایت در ذهن ناخودآگاه شما می تواند دانش شگفت‌انگیز از طبیعت اصلی را به شما منتقل کند. این می تواند برای شما آشکار شود و راه را برای بیان کامل و جایگاه واقعی در زندگی شما باز کند. از طریق خرد ذهن ناخودآگاه خود می توانید یک همراه ایدئال و همچنین یک همکار یا شریک تجاری مناسب را جذب کنید. این می تواند خریدار مناسبی برای خانه شما پیدا کند و تمام پول مورد نیاز شما و آزادی مالی را برای بودن، انجام و رفتن به آرزوی قلبی شما را فراهم کند. این حق شماست که این دنیای درونی اندیشه، احساس و قدرت، نور، عشق و زیبایی را کشف کنید. نیروهای آن گرچه نامرئی هستند اما نیرومند هستند. در ذهن ناخودآگاه خود می توانید راه حل هر مسئله و علت هر نتیجه را پیدا کنید، زیرا می توانید قدرت‌های پنهان را بیرون بیاورید. از قدرت و خرد لازم برای پیشروی در فراوانی، امنیت، شادی و سلطه برخوردار شوید. من دیدم که قدرت ذهن ناخودآگاه مردم را از حالت عجز برمی‌انگیزد. آنها را یک بار دیگر کامل، سرزنده و قوی می کند و آزادانه برای تجربه شادی، سلامتی و بیان شادی به دنیا برمیگرداند. در ذهن ناخودآگاه شما یک قدرت شگفت‌انگیز شفابخشی وجود دارد که می تواند ذهن آشفته و قلب شکسته را بهبود ببخشد. این می تواند درب زندان ذهن را باز کند و شما را آزاد کند. این می تواند شما را از انواع اسارت مادی و جسمی آزاد کند. ضرورت پایه‌کاری، پیشرفت اساسی در هر زمینه کاری که کاربرد آن عمومی است، در غیاب یک پایه‌کاری غیر ممکن است. شما می توانید در عملکرد ذهن ناخودآگاه خود مهارت پیدا کنید. شما می توانید قدرت آن را با اطمینان از نتایج دقیقاً متناسب با دانش خود از اصول آن و همچنین استفاده از آنها برای مقاصد و اهداف مشخصی که می خواهید به دست آورید. تمرین کنید. من که یک شیمیدان سابقه دار هستم، می خواهم به این نکته اشاره کنم که اگر هیدروژن و اکسیژن را به نسبت 2 اتم اول به یکی از دومی ترکیب کنید، آب حاصل می شود. شما با این واقعیت کاملا آشنا هستید که یک اتم اکسیژن و یک اتم کربن باعث تولید مونوکسید کربن که یک گاز سمی می شود. اما اگر اتم اکسیژن دیگری اضافه کنید، در کل قلمرو گسترده و ترکیبات شیمیایی دی اکسید کربن، گاز بی‌ضرر و غیره دریافت خواهید کرد. شما نباید فکر کنید که اصول شیمی، فیزیک و ریاضیات با اصول ذهن ناخودآگاه شما متفاوت است. بیایید یک اصل پذیرفته شده عمومی را در نظر بگیریم. آب سطح خود را می‌یابد. این یک اصل جهانی است که در همه جا برای آب قابل استفاده است. یک اصل دیگر را در نظر بگیرید. مواد هنگام گرم شدن منبسط می‌شوند. این در هر مکان، در هر زمان و تحت هر شرایطی صادق است. شما می توانید یک قطعه فولاد را گرم کنید و بدون توجه به اینکه این فولاد در چین، انگلیس یا هند یافت می شود، منبسط می شود.
این یک حقیقت جهانی است که ماده هنگام گرم شدن منبسط می شود. همچنین این یک حقیقت جهانی است که هر آنچه را در ذهن ناخودآگاه خود تحت تأثیر قرار دهید در صفحه فضا به عنوان شرایط، تجربه و واقعه بیان می شود. دعای شما مستجاب می شود، زیرا ذهن ناخودآگاه شما یک اصل است و منظور من از اصل نحوه کار یک چیز است. به عنوان مثال، اصل برق این است که از پتانسیل بالاتر به پتانسیل پایین کار می کند. شما هنگام استفاده از اصل برق آن را تغییر نمی دهید، اما با همکاری با طبیعت می توانید اختراعات و اکتشافات شگفت‌انگیزی را به وجود آورید که به بشریت از راه‌های بیشماری برکت می دهد. ذهن ناخودآگاه شما یک اصل است و طبق قانون اعتقاد عمل می کند. باید بدانید که اعتقاد چیست، چرا کار می کند و چگونه کار می کند. کتاب مقدس شما به روشی ساده، واضح و زیبا می گوید هر کس به این کوه بگوید که از اینجا برداشته شو و خود را به دریا بینداز، در قلب خود نباید تردیدی راه دهد، بلکه باید ایمان داشته باشد که آن چیزهایی که او میگوید محقق خواهد شد. هرچه بگویید باید داشته باشد. قانون ذهن شما قانون اعتقاد است. این بدان معناست که به نحو کار ذهن خود ایمان داشته باشید، به اعتقاد خود باور داشته باشید. اعتقاد ذهنی شما فکر ذهنی شماست. این ساده است، فقط همین و نه چیز دیگر. تمام جزئیات، وقایع، شرایط و اقدامات شما واکنش ذهن ناخودآگاه شما نسبت به افکار شما است. به یاد داشته باشید این چیزی نیست که به آن اعتقاد داریم، بلکه اعتقاد به ذهن خود شماست که نتیجه را به ارمغان می آورد. توقف اعتقاد به باورهای نادرست، عقاید، خرافات و ترس از بشریت شروع به باور به حقایق ابدی و حقیقتهای زندگی که هرگز تغییر نمی کند. سپس شما به سمت جلو رو به بالا و خداگونه حرکت می کنید. هر کسی که این کتاب را بخواند و اصول ذهن ناخودآگاه را که در اینجا ذکر شده به کار ببرد، قادر خواهد بود که برای خودش و دیگران به صورت علمی و مؤثر دعا کند. دعای شما مطابق قانون جهانی کنش و واکنش مستجاب می شود. فکر عمل آغازین است. واکنش پاسخی از ذهن ناخودآگاه شماست که متناسب با ماهیت فکر شما، ذهن شما را با مفاهیم هماهنگی، سلامتی، آرامش و حسن نیت مشغول می کند و شگفتی هایی در زندگی شما اتفاق می افتد. دوگانگی ذهنی. شما فقط یک ذهن دارید، اما ذهن شما دارای دو ویژگی متمایز است. خط مرزبندی بین این دو برای همه زنان و مردان متفکر امروزه کاملا شناخته شده است. دو عملکرد ذهن شما اساساً با هم متفاوت نیستند. هر یک از آنها دارای صفات و قدرت‌های جداگانه و متمایزی هستند، نامی که به طور کلی برای تشخیص دو عملکرد ذهن شما استفاده می شود. به شرح زیر است: عینی و ذهنی، ذهن آگاه و ناخودآگاه، ذهن بیدار و خواب، خود سطحی و خود عمیق، ذهن ارادی و ذهن غیر ارادی، زن و مرد و بسیاری از اصطلاحات دیگر. شما اصطلاحات آگاه و ناخودآگاه را که برای نشان دادن ماهیت دوگانه ذهن شما استفاده می شود در سراسر این کتاب خواهید یافت. ذهن آگاه و ناخودآگاه. یک راه عالی برای آشنایی با دو عملکرد ذهن شما این است که به ذهن خود به عنوان یک باغ نگاه کنید. شما یک باغبان هستید و بر اساس تفکر همیشگی خود در طول روز در ذهن ناخودآگاه خود بذر یا همان افکار می‌کارید.
همانطور که در ذهن ناخودآگاه خود می‌کارید، باید در بدن و محیط خود درو کنید. اکنون شروع به کاشت افکار صلح، خوشبختی، عملکرد سریع، حسن نیت و سعادت کنید. آرام و با علاقه به این خصوصیات فکر کنید و آنها را کاملا در ذهن استدلالگر آگاهانه خود بپذیرید. به کاشت این دانه‌های شگفت‌انگیز در باغ ذهن خود ادامه دهید که همان افکار خود است و یک محصول با شکوه برداشت خواهید کرد. ذهن ناخودآگاه شما ممکن است به خاک تشبیه شود که در آن انواع دانه‌های خوب یا بد رشد می‌کنند. آیا مردم انگورها را از خار یا انجیرها را از خار جمع می‌کنند؟ بنابراین هر فکری یک علت است و هر شرطی یک نتیجه است. به همین دلیل ضروری است که مسئولیت فکر خود را به عهده بگیرید تا فقط شرایط مطلوب را به وجود آورید. وقتی ذهن شما درست فکر می کند، وقتی حقیقت را می فهمید، وقتی افکار سپرده شده در ذهن ناخودآگاه شما سازنده، هماهنگ و مسالمت آمیز هستند، قدرت کار جادویی ذهن ناخودآگاه شما پاسخ می دهد و شرایط هماهنگ، محیط مناسب و بهترین شرایط را به وجود می آورد. هنگامی که شروع به کنترل فرایندهای فکری خود می کنید، می توانید قدرت ذهن ناخودآگاه خود را برای هر مشکل یا سختی اعمال کنید. به عبارت دیگر، شما واقعاً آگاهانه با قدرت بی‌نهایت و قانون قادر مطلق که بر همه چیز حاکم است همکاری خواهید کرد. در هر کجا که زندگی می کنید به اطراف خود نگاه کنید و متوجه خواهید شد که اکثریت قریب به اتفاق انسانها که در جهان زندگی می کنند بدون اینکه انسانهای خیلی روشنفکری باشند به شدت به جهان درون علاقه‌مند هستند. به یاد داشته باشید این دنیای درون است، یعنی افکار، احساسات و تصویرهای شماست که دنیای بیرونی شما را ایجاد می کند. بنابراین این تنها قدرت خلاقانه است و هر آنچه در دنیای تجلی خود میابید توسط شما در دنیای درونی ذهن شما آگاهانه یا ناآگاهانه ایجاد شده است. دانش تعامل ذهن آگاه و ناخودآگاه شما را قادر می‌سازد تا تمام زندگی خود را متحول کنید. برای تغییر شرایط خارجی باید علت را تغییر دهید. اکثر مردم با کار با شرایط و موقعیت‌های سعی در تغییر شرایط و موقعیت‌ها دارند. برای از بین بردن اختلاف، سردرگمی، کمبود و محدودیت باید علت را برطرف کنید و علت آن راهی است که از ذهن آگاه خود استفاده می کنید. به عبارت دیگر طرز تفکر و تصویرگری در ذهن شماست. شما در دریایی مبهم از ثروت‌های بیکران زندگی می کنید. ذهن ناخودآگاه شما نسبت به افکار شما بسیار حساس است. افکار شما قالب یا ماتریسی را تشکیل می دهد که از طریق آن هوش، خرد، نیروهای حیاتی و انرژی ذهن ناخودآگاه شما جریان می یابد. کاربرد عملی قوانین ذهن شما در هر فصل از این کتاب نشان داده شده است. باعث می شود که شما به وفور برای فقر، خرد برای خرافات و جهل، آرامش برای درد، شادی برای غم، نور برای تاریکی، هماهنگی برای اختلاف، ایمان و اعتماد به نفس برای ترس، موفقیت برای شکست و آزادی از قانون میانگین ها را تجربه کنید. مطمئناً از نظر ذهنی، عاطفی و مادی هیچ نعمت شگفت‌انگیزی بیش از اینها نمیتواند وجود داشته باشد. اکثر دانشمندان، هنرمندان، شاعران، خوانندگان، نویسندگان و مخترعین بزرگ درک عمیقی از عملکرد ذهن آگاه و ناخودآگاه دارند. یک بار
کاروسو بزرگترین خواننده اپرا دچار ترس از صحنه شد. وی گفت گلویم در اثر اسپاسم ناشی از ترس شدید که عضلات گلو را منقبض می کند فلج شد. عرق فراوان روی صورتم ریخت. او شرمنده شد، زیرا در عرض چند دقیقه در حالی که از ترس و وحشت می لرزید مجبور شد از صحنه بیرون برود. او گفت آنها به من خواهند خندید. من نمی توانم آواز بخوانم. سپس در حضور افراد پشت صحنه فریاد زد من کوچک می خواهد من بزرگ را درون خود خفه کند. او به من کوچک گفت از اینجا برو. من بزرگ می خواهد از طریق من آواز بخواند. منظور او از من بزرگ قدرت و خرد بی حد و مرز ذهن آگاهش بود و شروع به فریاد زدن کرد بیرون برو، بیرون. من بزرگ قصد آواز خواندن دارد. ذهن ناخودآگاه او واکنش نشان داد و نیروهای حیاتی درون خود را آزاد کرد. با فراخواندن او روی صحنه رفت و شکوهمندانه و با عظمت آواز خواند و تماشاگران را به وجد آورد. اکنون برای شما واضح است که کاروسو باید دو سطح ذهنی، سطح آگاهانه یا منطقی و سطح ناخودآگاه یا غیر منطقی را درک کرده باشد. ذهن ناخودآگاه شما واکنش پذیر است و به ماهیت افکار شما پاسخ می دهد. وقتی ذهن آگاه شما من کوچک پر از ترس، نگرانی و اضطراب باشد، احساسات منفی ناشی از ذهن ناخودآگاه شما یا همان من بزرگ آزاد شده و ذهن آگاه را با احساس وحشت، پیشبینی و ناامیدی پر می کند. هنگامی که این اتفاق می افتد، شما می توانید مانند کاروسو با احساسات قدرتمندانه عمیق در مورد احساسات غیر منطقی ایجاد شده در ذهن عمیق خود به شرح زیر صحبت کنید. ساکت باش، ساکت باش. من کنترل خود را دارم. باید از من اطاعت کنی. تو تابع امر من هستی. نمی توانید در جایی که به آن متعلق نیستید دخالت کنید. بسیار شگفت‌انگیز و جالب توجه است که مشاهده کنید چگونه می توانید مقتدرانه و با اعتقاد راسخ در مورد حرکت غیر منطقی خود در اعماق خود صحبت کنید و سکوت، هماهنگی و آرامش را به ذهن خود برسانید. ذهن ناخودآگاه تابع ذهن آگاه است و به همین دلیل به آن ذهن ناخودآگاه یا ذهنی میگویند. تفاوت‌ها و حالت‌های برجسته عمل کرد. با تصاویر زیر تفاوت‌های اصلی را درک خواهید کرد. ذهن آگاه مانند دریانورد یا کاپتان در اتاق فرمان یک کشتی است. او کشتی را هدایت می‌کند و دستوراتی را به افراد که در موتورخانه هستند می‌دهد که به نوبه خود تمام دیگ‌های بخار، ابزار، اندازه‌گیری و غیره را کنترل می‌کنند. افرادی که در موتورخانه هستند نمی‌دانند کجا می‌روند. آنها از دستورات پیروی می‌کنند. اگر کسی در اتاق فرمان است، دستورالعمل‌های نادرست یا غلطی را بر اساس یافته‌های خود با قطب‌نما، زاویه یاب دریایی یا ابزارهای دیگر صادر کنند. آنها به سنگ‌ها برخورد می‌کنند. افرادی که در موتورخانه هستند از او اطاعت می‌کنند، زیرا او مسئول است و دستوراتی صادر می‌کند که به طور خودکار از آنها اطاعت می‌شود. اعضای خدمه با کاپتان صحبت نمی‌کنند. آنها به سادگی دستوراتی را اجرا می‌کنند. کاپتان استاد کشتی خود است و احکام او اجرا می شود. به همین ترتیب ذهن آگاه شما کاپتان و استاد کشتی شما که نمایانگر بدن، محیط و همه امور شماست می باشد. ذهن ناخودآگاه شما دستوراتی که به آن می دهید بر اساس آنچه ذهن آگاه شما باور دارد و درست می پذیرد می گیرد. وقتی بارها و بارها به مردم میگویید
من از عهده آن بر نمی آیم، ذهن ناخودآگاهتان حرفتان را باور می کند و می بیند که در موقعیتی نیستید که بخواهید آنچه را می خواهید خریداری کنید تا زمانی که اصرار داشته باشید و بگویید من توانایی تهیه آن ماشین، آن سفر به اروپا، آن خانه، آن کت خزدار یا پوشاک آرمین را ندارم. می توانید مطمئن باشید که ذهن ناخودآگاه شما از دستورات شما پیروی خواهد کرد و کمبود همه این موارد را در زندگی سپری خواهید کرد. شب کریسمس گذشته یک دانشجوی جوان زیبا در دانشگاه یک کیف مسافرتی جذاب و نسبتاً گران را از ویترین فروشگاه نگاه کرد. او برای تعطیلات به خانه خود در بوفالو نیویورک می رفت. او در شرف گفتن این جمله بود که من توانایی تهیه آن کیف را ندارم، که چیزی را که در یکی از سخنرانی‌های من شنیده بود که عبارت بود از هرگز جمله منفی را تمام نکنید، بلافاصله آن را برگرداند و شگفتی در زندگی شما اتفاق خواهد افتاد را به یاد آورد. وی گفت آن کیف من است، برای فروش است. من آن را از نظر ذهنی قبول می کنم و ذهن ناخودآگاهم مراقب است که آن را دریافت کنم. ساعت 8 شب کریسمس نامزدش کیفی دقیقاً همان کیفی را که به او نگاه کرده بود به او هدیه داد و ساعت 10 صبح همان روز از نظر ذهنی خود را شناسایی کرد. او ذهن خود را با اندیشه انتظار پر کرده بود و همه چیز را در ذهن عمیق خود که دانش فنی موفقیت را دارد آزاد کرد. این دختر جوان دانشجوی دانشگاه کالیفرنیای جنوبی به من گفت من پول خریدن آن کیف را نداشتم، اما اکنون می‌دانم که در کجا پول و همه چیزهایی را که لازم دارم پیدا کنم و در گنجینه ابدیت در درون من است. تصویر ساده دیگر این است وقتی میگویید من قارچ را دوست ندارم و بعداً فرصتی پیش می آید که شما سس یا سالاد قارچ سرو می کنید، به سوء هاضمه مبتلا می شوید، زیرا ذهن ناخودآگاه شما به شما می گوید رئیس، ذهن آگاه شما قارچ را دوست ندارد. این یک مثال گرم کننده از تفاوت‌ها و نحوه عملکرد برجسته ذهن آگاه و ناخودآگاه شماست. ممکن است زنی بگوید اگر 3 شب قهوه بنوشم من ساعت 3 بیدار می شوم. هر وقت قهوه می نوشد ذهن ناخودآگاه به او تلنگر می زند، گویا می گوید رئیس می خواهد امشب بیدار باشی. ذهن ناخودآگاه شما 24 ساعت در روز کار می کند و برای منافعتان تمهیداتی ایجاد می کند و تمام ثمرات تفکر عادی شما را در دامانتان می ریزد. ذهن ناخودآگاه او چگونه پاسخ داده می شود؟ زنی چند ماه پیش به شرح زیر برای من نوشت: من 75 سال هستم، یک بیوه با یک خانواده بزرگ. من تنها و با حقوق بازنشستگی زندگی می کردم. سخنرانی های شما را در مورد قدرت ذهن ناخودآگاه که در آن گفتید که ایده ها را می توان با تکرار ایمان و انتظار به ذهن ناخودآگاه منتقل کرد شنیدم. من شروع کردم به تکرار مکرر احساس کردم من میخواهم. من خوشبختانه با یک مرد مهربان، دوست داشتنی و دارای روحیه ازدواج کردم. من این کار را چندین بار در روز و به مدت حدود 2 هفته ادامه دادم و یک روز در داروخانه موجود در نبش من را به یک داروساز بازنشسته معرفی کردند و من او را مهربان فهمیده و بسیار مذهبی یافتم. او جواب کامل من بود. طی 1 هفته او از من خواستگاری کرد و اکنون ما در ماه عسل در اروپا هستیم. من می‌دانم که هوش در ذهن ناخودآگاه من هر دوی ما را به ترتیب الهی گرد هم آورده است. این زن کشف کرد که گنجینه در درون اوست.
دعای او در قلب او درست احساس می شد و تأیید او توسط اسموز در ذهن ناخودآگاه او که رسانه خلاق است فرو ریخت. لحظه ای که او موفق شد یک تجسم ذهنی ایجاد کند، ذهن ناخودآگاه او جواب را از طریق قانون جذب به ارمغان آورد. ذهن عمیق‌تر او سرشار از خرد و شعور هر دو را به ترتیب الهی گرد هم آورد. مطمئن باشید که به هر چیز واقعی، هر چیز صادقانه، هر چیز عادلانه، هر چیز خالص، هر چیز دوست داشتنی، هر چه گزارش خوب است فکر می کنید، اگر فضیلتی وجود دارد و اگر ستایش باشد، به این موارد فکر کنید. خلاصه مختصری از ایده هایی که باید به خاطر بسپارید. 1. گنجینه در درون شماست. در درون به دنبال پاسخ آرزوی قلبی خود باشید. 2. راز بزرگی که بزرگان در هر سنی از آن استفاده می کردند، توانایی آنها در برقراری ارتباط و آزادسازی قدرت ذهن ناخودآگاهشان بود. شما نیز می توانید همین کار را انجام دهید. 3. ذهن ناخودآگاه شما پاسخ همه مشکلات را دارد. اگر قبل از خواب به ذهن ناخودآگاه خود پیشنهاد دهید من می‌خواهم ساعت 6 صبح بلند شوم، این در همان زمان دقیق شما را بیدار خواهد کرد. 4. ذهن ناخودآگاه شما سازنده بدن شماست و می‌تواند شما را شفا دهد. با ایده سلامتی کامل هر شب به خواب بروید و ذهن ناخودآگاه شما بنده وفادارتان از شما اطاعت می کند. 5. هر اندیشه علت است و هر شرطی معلول. 6. اگر می خواهید کتاب بنویسید یک نمایشنامه عالی بنویسید. با مخاطبان خود صحبت بهتری داشته باشید. سپس ایده را عاشقانه و احساساتی به ذهن ناخودآگاه خود منتقل کنید و متناسب با آن پاسخ خواهد داد. 7. شما مانند یک کاپیتان هستید که در کشتی در حال حرکت هستید. او باید دستورات درست بدهد و به همین ترتیب شما باید دستورات یا همان افکار و تصاویر درست را به ذهن ناخودآگاه خود بدهید که همه تجربیات شما را کنترل و اداره می کند. 8. هرگز از اطلاعات من توانایی پرداخت هزینه آن را ندارم یا من نمیتوانم این کار را انجام دهم استفاده نکنید. ذهن ناخودآگاه شما حرفتان را باور می کند و می بینید که پول و توانایی انجام کاری را که می خواهید انجام دهید ندارید. تصدیق کنید. من می توانم همه کارها را از طریق قدرت ذهن ناخودآگاه خودم انجام دهم. 9. قانون زندگی قانون اعتقاد است. یک اعتقاد یک فکر در ذهن شماست. به چیزهایی برای آسیب رساندن یا ضرر رساندن به خود ایمان نداشته باشید. به نیروی ذهن ناخودآگاه خود برای بهبود الهام بخشیدن، تقویت و شکوفایی خود ایمان داشته باشید. با توجه به اعتقاد شما آیا این کار برای شما انجام شده است؟ 10. افکار خود را تغییر دهید و سرنوشت را تغییر دهید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.